سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این سری از ویدیوها قراره با پکیج نامپای آشنا بشیم. نامپای یک پکیج پایتونیه که در محاسبات علمی و مخصوصا دیتا ساینس استفاده میشه. در واقع این کتابخونه پایه و اساس مبحث دیتا ساینس و ماشین لرنینگ هست. و خب از نامپای برای کار با آرایه ها استفاده میشه. حالا اصلا آرایه چیه؟ اگر بخوام خیلی ساده و خلاصه توضیح بدم، آرایه مجموعی از عناصر با تایپ یکسانه که در حافظه ذخیره میشه. آرایه ها میتونن یک بعدی، دو بعدی، سه بعدی و حتی بیشتر هم باشن. ما به آرایه های یک بعدی بردار، به آرایه های دو بعدی ماتریس و به آرایه های سه بعدی یا بیشتر از سه بعد تنسور میگیم. حالا اینجا ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که آیا ما با استفاده از لیست های پایتونی هم میتونیم آرایه ها رو ایجاد کنیم یا نه؟ باید بگم که بله میتونیم این کار رو انجام بدیم، اما خب یک سری محدودیت ها رو برای ما ایجاد میکنه که خب حالا اینجا میخوایم با هم تفاوت لیست های پایتونی و آرایه های نامپای رو مورد بررسی قرار بدیم. اولین مورد مربوط به سایزشونه. در واقع آرایه های نامپای در طول برنامه سایز یکسانی دارن. اما لیست های پایتونی میتونن در طول برنامه اندازهشون تغییر کنه. یعنی من اگر یک لیست پایتون داشته باشم میتونم عناصری رو به اون لیست اضافه کنم یا عناصری رو از اون لیست حذف کنم. اما خب اگر من اندازه یک آرایه نامپای رو تغییر بدم، در واقع اون آرایه برای من حذف میشه و آرایه جدیدی ایجاد میشه. مورد بعدی مربوط به تایپشون هست که تایپ تمام عناصر یک آرایه نامپای یکسانه. یعنی به عنوان مثال اگر من تو برنامه خودم یک آرایه نامپای داشته باشم، تمام عناصرش اینت 32 هست. اما خب لیست های پایتونی اینطوری نیستن. ما میتونیم درون یک لیست پایتون انواع تایپ ها رو داشته باشیم. مورد بعدی که خب در واقع نتیجه گیری از دو مورد قبل هست، به خاطر اون دوتا موردی که با هم راجع به آرایه های نامپای بررسی کردیم، باعث میشه تا کار کردن با آرایه های نامپای خیلی ساده تر باشه. در واقع این کتابخونه متدهایی رو در اختیار ما قرار میده که میتونیم خیلی راحت تر، ساده تر و سریع تر محاسبات علمی و حالا عملیات ریاضی خودمون رو انجام بدیم. مورد بعدی که حالا قرار هست با هم بررسی کنیم اینه که پایتون در واقع پکیج های مختلفی تو بحث کار کردن با داده ها داره که این پکیج ها خروجی نامپای رو به ما برمیگردونن و خب دونستن راجع به نامپای و اینکه چطور کار میکنه میتونه خیلی برای ما مفید باشه و در واقع بتونیم مسائل خودمون رو راحت‌تر و سریعتر حل کنیم. و خب تمام این مواردی که گفتیم باعث میشه تا نامپای برای ما سریعتر باشه و جدای از این باعث میشه تا کدهای ما کوتاه‌تر و خواناتر باشه و در نتیجه برنامه ما هم باگ کمتری داره و مورد بعدی اینه که خطایابیمون هم خیلی راحت‌تر انجام میشه. یعنی اشکالاتمون رو خیلی سریعتر میتونیم پیدا کنیم. حالا برای اینکه تفاوت آرایه ها و لیست ها رو بهتر درک کنیم، بریم با هم یک مثال کوچیک رو ببینیم. به عنوان مثال فرض کنید که من یک لیست پایتونی دارم، در واقع 2 تا لیست پایتون دارم و میخوام اینها رو در هم ضرب کنم. در واقع میخوام که این درایه های نظیر به نظیر رو در هم ضرب کنم. 1 ضرب در 4، 2 ضرب در 5 و 3 ضرب در 6. من اگر بگم که A ضرب در B و برنامه رو ران کنم، میبینید که با ارور مواجه میشم. میگه که شما نمیتونید سیکونس رو در هم ضرب کنید. برای اینکه بخوام این کار رو انجام بدم نیاز دارم یک لیست دیگه تعریف کنم و بگم for I in range len A و بگم C dot append A I ضرب در B I. و حالا اگر که نتیجه رو ببینیم میبینیم که در واقع اون ضرب رو برای ما انجام داد. اما با استفاده از نامپای چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ من اول اون رو ایمپورت میکنم np و میگم که مساویه با np دات اره و کافیه که درون این متد اره من یک سیکونس رو وارد کنم.
که حالا میتونه تاپل یا یک لیست باشه. و اینجا من اگر بگم C مساوی با R ضرب در B و اینجا نتیجه رو با هم ببینیم، میبینیم که اینجا هم برای ما این کار رو انجام داده با استفاده از عمل ضرب که نتیجه کاملا یکسانه، منتها اینجا آرایه ما نامپای هست و اینجا یک لیست داریم. همونطور که مشخصه خب خانای کدمون در واقع زمانی که از آرایه های نامپای استفاده کردیم خیلی بیشتر هست. در واقع اگر خودمون به عنوان مثال در آینده بخوایم کدهامون رو بررسی کنیم یا اگر شخص دیگه‌ای بخواد کدهای ما رو ببینه، بررسی کنه، ببینه چه کار انجام دادیم، با دیدن در واقع این خط کد کاملا متوجه میشه که ما این دوتا بردار رو در هم ضرب کردیم، در واقع درایه هاش رو ضرب کردیم. اما خب اگر که ما این کد رو داشته باشیم باید یک مقدار پردازش انجام بدیم تا متوجه بشیم که چه اتفاقی افتاده. و حالا برای نصب پایتون اگر که روی ویندوز یا مک هستید با استفاده از دستور پیپ یا کندا هر کدوم که استفاده میکنید میتونید این پکیج رو نصب کنید. اگر هم که روی لینوکس هستید میتونید با استفاده از کامند مربوطه این کار رو انجام بدید. همین، امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و از ویدیوی بعدی سعی میکنیم که بیشتر کد بزنیم و حالا متدهایی که تو مباحث دیتا ساینس و ماشین لرنینگ پرکاربرد هست رو با هم مورد بررسی قرار میدیم.